شبهه‌ای که بعضی از دینداران باز اینو مطرح کردن که چرا از ترس مساجد رو و جماعات رو تعطیل کردن، نماز جمعه ها و جماعات تعطیل شد، مردم از خدا فرار کردن. آخه ما نفهمیدیم قسم حضرت ابوالفضل رو قبول کنیم یا دم و خروس رو. تا دیروز که تعطیل نمی کردن آه و فغان راه انداختن که چرا تعطیل نمی کنن. حالا که تعطیل کردن باز یک عده دلواپس پیدا شدن. آقا جان این شبهه نیست. آی دیندار، آی برادر مسلمان، اینو من به خدمت شما دارم عرض میکنم. اسلام مبناش بر یسره. ما یرید الله لیجعل علیکم فی الدین من حرج. خدا قصد نداره شما رو به حرج بندازه، شما رو دچار بحران کنه. ولکن یرید لیطهرکم. اگر گفته نماز، اگر گفته وضو، اگر گفته زکات، اگر گفته حج، میخواد تو رو پاک کنه، تو رو پالایش کنه از بیماری های درونی. مبنای دین اسلام بر یسر. اگر کسی حالا بر عزیمت هم عمل کرد کسی رو ملامت نمیکنه، ولیکن ما هیچگاه از رسول الله صلی الله علیه وسلم ایمان ما قوی تر نیست. یه دوست مؤمنی تماس گرفت که فلانی من به خودم اطمینان کامل دارم که این بیماری و این ویروس به من اصابت نخواهد کرد، من حاضرم هر کجا که این ویروس است من برم، هیچ مشکلی هم، من قول میدم متوجه من نشه. نظر شما چیه؟ من خندیدم بهش گفتم که من ایمان تو رو قبول دارم، تو انسان مؤمنی هستی، ولی یه سوال، ایمان تو بیشتر یا ایمان عمر فاروق رضی الله عنه؟ جواب همین رو بده. حضرت عمر رضی الله عنه وقتی شنید در سرزمین شام وبا و طاعون افتاده، حضرت عمر برگشت. من اعتقادم بر این ایمان همه مردم روی زمین به اندازه ایمان ادناترین صحابه نمیرسه، چه برسه به فاروق اعظم، چه برسه به صدیق اکبر، علی مرتضی. مواظب باش دچار وسوسه های شیطان نشید. من فکر میکنم این یکی از اون پارازیت هایی است که شیطان داره برات میفرسته. میخوای خدا رو آزمایش کنی؟ اگر رفتی و گرفتار شدی بعد کافر میشی؟ ای جوان مومن، از خدا بترس، خدا رو آزمایش نکن، ایمان رو تو آزمایش نکن. ما خیلی کوچولوییم، ما خیلی ضعیفیم. حضرت عبدالله بن عباس رضی الله عنه و عبدالله بن عمر، این دو تا صحابی جزو اصحاب فقیه به شمار میان و عالم در قرآن، خصوصا عبدالله بن عباس رضی الله عنه که با لشکرشون از جایی میرفتن بحرانی ایجاد شد. حالا بعضیا میگن سرمایه شدید، بعضیا میگن ترس. صدا زد به جای حی علی الصلاة و حی علی الفلاح، ندا بدن الا صلوا فی رحالکم. آی مردم، هر کس تو خونه خودش نماز بخونه، به جای حی علی الصلاة و حی علی الفلاح. حالا عبدالله بن عمر میفرمایند که بعد از آن دستور دادن که این جملات رو تکرار کنن. بعد فرمودن که کسی که از ما بهتر بود یعنی رسول الله صلی الله علیه وسلم این عمل رو انجام دادن. اسلام مبناش بر یسر، سخت نگیریم. گفت آسان گیر بر خود کارها که از روی تب، سخت میگیرد خدا با مردمان سختی. یسروا ولا تعسروا، بشروا ولا تنفروا. اسلام دین یسره، دین آسانی است.